سلام همه دوستان، روزتون بخیر. خوش اومدید به کانال ایران واکینگ شو. ما امروز اومدیم هفت چشمه در جاده چالوس. از ابتدای جاده چالوس حدودش 20-25 دقیقه راه بود. اینجا کیلومتر 17 هستش و امروز 5 مرداد 1401 هستش. با من همراه باشید این مسیر زیبا رو با هم راهپیمایی کنیم. خب به کیلومتر 17 جاده چالوس که رسیدید یه تابلو داره به اسم ارنگه سرابالایی میشه. میتونید بیایید بالا، ماشین همونجا پارک کنید و ادامه مسیر بدید. البته ما از کنار اون مسیر داریم میریم، یه مسیر خاکی هستش، حالت میانبر داره. بریم جلو ببینیم چه خبره. با من همراه باشید. اینجا یه مسیر خاکی هست که این ور رودخونه میایم، یعنی میریم زل شمالی رودخونه. اینجا ملک خصوصی هستش و محل تفریح مردم نیمکت گذاشتن. شما حالا اگر دوست داشتید میتونید یه ورودی بدید و وارد محوطه بشید. همین مسیر قشنگیه، پیاده جالبی داره. با اینکه الان ظهر و یک روز گرم تابستونی، ولی اینجا واقعا خنکه. ما الان به آبشار اول رسیدیم، ولی ادامه مسیر میدیم بالاتر که یه جای مناسب‌تر باشه بشیم.
خیلی نه برو مسیرش خیلی راحته، یعنی خانواده هم بخوام بیان میتونن تری راحت طریق کنن. یک کتونی مناسب پاتون باشه راحت میتونید مسیر رو بیاید. خیلی خوب و خلوت هم هست. البته ما در یک روز وسط هفته اومدیم. فکر میکنم اگه پنجشنبه جمعه آخر هفته بیایم اینجا خیلی شلوغ باشه، ولی الان بد نیست با اینکه افرادی هستن، ولی به نظر من خلوته. داستانش با اون خیلی برو برس. آره.
آره. میخوایم که آبشاره بیفته بخواد بودیم بلغم این تنه بالا